1000 بار شنیدی که میگن کارما این اومده که کارمای کار من رو ازم بگیره. من دارم کارمای کارهای گذشتم رو پس میدم. میخوام بگم کنار این کارماه یه سری قراردادهایی هستن که بهشون میگیم اصلا قراردادهای کارمایی و با جذب خیلی قوی شروع میشن. یه جور مغناطیس غیر قابل توضیحه، نمیتونه جلوش رو بگیری، نمیتونی اصلا ازش فرار بکنی. چرا؟ چون در سطح روحی اون شخص اومده یک زخم قدیمی رو باز بکنه تا تو بالاخره درمانش بکنی. پس بیایم ببینیم که قراردادهای روحی که به عشق و عاشقی ختم میشن واقعا چه چیزاییه. یه چیزی بهتون میگم، امیدوارم که نه گریه بکنید، نه حالتون بد بشه، نه ناراحت بشین، نه پرت بشین به چندین سال قبل یا چندین ماه قبل، ولی بهش خوب فکر کنید. جالب ترین بخش مسیر روح میدونید چیه؟ اون لحظه‌ای که یه روز وای میستی و به همه اون رابطه هایی که داشتی، اتفاقایی که افتاده نگاه میکنی و میفهمی که هیچ کدوم اتفاقی نبوده. هیچ کس بدون دلیل نیومده بوده. هیچ خداحافظی ناگهانی واقعا ناگهانی نبوده. حتی اون زخمه، اون شکستنه، اون سکوت بی جواب همش بخشی از طرح بزرگتری بوده که روحت از قبل ازش خبر داشته ولی تو ازش بیخبر بودی. ما با آدم ها، اتفاقات، لحظه ها، با همه اینا قرارداد داریم. قراردادهایی که با قلم نور نوشته شدن قبل از اینکه ماها پا روی این زمین بذاریم. قراردادهایی که قرار بوده ما رو رشد بدن، به ما یاد بدن و ما رو برگردونن به خود واقعیمون. پس توی ویدیوی امروز قرار راجع به یک موضوع خیلی جالبی صحبت بکنیم. توی پارت 3 قراردادهای روحی، مأموران عشق و آینه های بیداری، اینا چه کسایی هستن و چرا سراغ ما میان؟ چی میشه که اصلا ما رو پیدا میکنن؟ چه اتفاقی میفته؟ اول ویدیو بهتون گفتم قبل از اینکه ما اصلا پا روی زمین بذاریم قراردادهایی وجود داشتن که قرار بوده ما رو رشد بدن، به ما یاد بدن و ما رو برگردونن به خود واقعیمون. ولی همشون یه شکل نیستن. بعضیا نرم میان بهت آرامش میدن، بعضیا طوفان میشن و ویرانت میکنن. چرا؟ که یه چیز جدیدی بسازن. بعضیا مثل آینه میان و فقط نشونت میدن که تبدیل به چه کسی شدی، داری از کجا فرار میکنی. پس قراره با هم راجع به اینها صحبت بکنیم و فکر میکنم ویدیو خیلی جالبی بشه. بیایم اول راجع به قراردادهای عشقی صحبت بکنیم که بهش میگن soulmate love. بعضی روح‌ها میان توی زندگیت تا بهت عشق رو یاد بدن، نه یک عشق رمانتیک، نه یک عشق وابسته، یک عشق آروم، یک عشق بالغ، یک عشق بدون قید و شرط. وقتی که یک سولمیت وارد زندگی میشه، یک چیزی در درونت آروم میگیره. نه هیجان زیاد داری، نه اضطراب داری. یک حس آشناییه، یک حس خونه است. انگار که رسیدی، انگار بعد از سالها سفر برگشتی به جایی که همیشه میشناختیش. حالا این آدم‌ها ممکنه تو قالب پارتنرتون باشن، همسرتون باشن یا اینکه فقط یه دوست باشن، اما توی عمقشون یک چیز مشترک دارن. کنار اونها خودت رو حس میکنی. نیازی نداری هیچ نقابی بزنی، نیازی نداری هیچ چیز رو پنهون بکنی ازشون. رابطه با یک روح همنوا معمولا نرم و طبیعی پیش میره. اما اینجا رو خوب گوش بدید. توی لایو اولم بهتون گفتم اگر که یادتون باشه و این رو نباید اشتباه بگیرید، این به معنای آسون بودنش نیست. چرا؟ چون عشق واقعی همیشه رشد میخواد و رشد با چالش همراهه. فرقش با عشق کارمایی چیه؟ که درونش آگاهی و احترام وجود داره. پس یه سولمیت مثل آینه‌ای هست که نور درونت رو بهت برمیگردونه و یادت میندازه که تو لیاقت عشق، لیاقت درک شدن و لیاقت
آرامش رو داری. پس اونا نمیان کاملت بکنن، میان کمکت بکنن که خودت رو به یاد بیاری. پس گاهی یه سولمیت برای همیشه میمونه و گاهی فقط برای یک فصله، ولی هر کدومشون رد نوری از خودشون توی قلبت میذارن، چیزی که بعد از رفتن اون آدم هم خاموش نمیشه. گاهی اوقات فکر میکنی که واقعا این سولمیت من بود، حتی اگه سالیان سال هم ازش گذشته، حتی اگه یه دوستی ساده هم بوده و به دلیلی تموم شده، باز هم احساس میکنی که یه ردی از اون آدمه توی زندگیت، توی خاطراتت باقی مونده. حالا نوع دوم قراردادها قراردادهای کارمایی هستن. شاید خیلی شنیده باشید. یعنی چی؟ یعنی که همه رابطه ها نرم و روشن و خوب نیستن. بعضیا میان با قدرت زلزله چندین ریشتری همه چی رو به هم میزنن، قلبت، ذهنت، مسیرت، آرامشت، و در ظاهر ممکنه که اسمش عشق باشه، ولی در عمق تصفیه حساب انرژی قدیمیه که بهش میگن قرارداد کارمایی. کارما یعنی عمل و بازتاب، یعنی هر چیزی که در چرخه گذشته، چه توی همین زندگی چه توی زندگی‌های قبل، ناتموم مونده بوده و میاد تا دوباره متعادل بشه. قراردادهای کارمایی معمولا با جذب خیلی قوی شروع میشه. یه جور مغناطیس غیر قابل توضیحه. نمیتونی جلوش رو بگیری، نمیتونی ازش فرار بکنی. ولی همزمان یک درد پنهان درونش هست. یعنی یه بخشی از وجودت میگه این همونه، ولی چرا انقدر دردناکه همه چی؟ این همونه، ولی چرا انقدر همه چی داره بد پیش میره؟ همه چی همش خراب میشه. چرا چیزی بهتر نمیشه؟ چرا همش نهی توش هست؟ چرا همش بخشی میلنگه؟ چرا؟ چون در سطح روحی اون شخص اومده یک زخم قدیمی رو برات باز بکنه تا بالاخره درمانش بکنی. شاید توی گذشته تو یک درسی رو نیمه کاره گذاشتی. عشق، اعتماد، صداقت، بخشش، هر چیزی که بوده، الان اون روح برگشته که تو باهاش روبرو بشی. یه نکته مهم بهتون بگم، تا وقتی از موضع قربانی بهش نگاه بکنید این داستان ادامه پیدا میکنه. وقتی بفهمی این داستان برای آگاهی تو بوده نه مالکیت، اون مدار سریع بسته میشه. یه نکته جالب، نشونه پایان قرارداد کارمایی چیه؟ وقتی با فکر اون شخص دیگه درد رو احساس نمی کنی. وقتی که یادش میافتی و فقط سپاسگزاری، اون موقع درس تموم شده و روحت وارد مرحله بعدی شد. چطوری بفهمیم که این قرارداد تموم شده؟ این سوال خیلیاتون ممکنه باشه. نوع سوم قراردادها بهش میگن قراردادهای بیدارساز. بهش میگن کاتالیست سولز. بیدارسازها میان و زندگیت رو از ریشه تکون میدن. نه برای اینکه نابودت بکنن، برای اینکه بیدارت بکنن. یعنی چی؟ یعنی یه دفعه یکی وارد میشه، همه باورهای قدیمی تو میبره زیر سوال. بهت آینه نشون میده، احساساتت رو آتیش میزنه و روحت رو مجبور میکنی که خودش رو ببینه. گاهی اوقات حتی عاشقش میشی، ولی این عشق زمینی نیست، یک آتیش روحیه، یک لرزش تا عمق وجودته که بعد از اون دیگه هیچ چیزی مثل قبل نمیشه. و این قراردادهای بیدارساز معمولاً کوتاه مدتن ولی اثراتشون تا سالها باقی میمونه. چرا؟ چون که میان تا بخشی از وجودت رو که سالها در خواب بوده بیدار بکنن. پس بیدارساز ممکنه باعث بشه مسیر شغلیت عوض بشه، ناگهان وارد مسیر معنوی جدیدی بشی، نگاهت به عشق برای همیشه عوض بشه. و توی ظاهر ممکنه بگی که این آدم اومده که زندگیمو خراب بکنه، ولی در واقع فقط میاد یه سری دیوارها رو خراب بکنه که خودت بین خودت و حقیقت کشیده بودی. نوع چهارم خیلی چیز جالبیه. خیلیاتون هم بهش فکر کردید، راجبش خوندید و ازش اطلاع دارید. گاردین سولز، روح‌های محافظ، معمولاً بی سر و صدا میان. شاید یه دوست باشن، یا استاد باشن، یا آشنا باشن،
یه فرد معنوی توی زندگیتون باشن، یه غریبه باشه که یه روز خاص یه جمله‌ای رو بهت گفته که مسیرت عوض شده. اینا کیان؟ جالبیش اینجاست. اونا معمولاً از روح‌های قدیمی ترن. یعنی چی؟ یعنی روح‌هایی که از نظر ارتعاشی از تو بالاترن و با عشق انتخاب کردن که توی این زندگی توی یک بخشی ازت محافظت بکنن و ممکنه که تو اصلا نفهمی که چقدر ازشون یاد گرفتی. ولی وقتی به عقب نگاه میکنی بعد از یک مدت تازه متوجه میشی که بدون اون حضور شاید هیچ وقت به این آگاهی نمیرسیدی، چون ارتعاششون از تو خیلی بالاتره. روح‌های محافظ میان وقتی که مسیرت از تعادل خارج میشه بهت کمک میکنن، مثل چراغ جاده‌ان. باهات به مقصد نمیرسن ولی مسیرت رو روشن نگه میدارن. حالا نوع پنجم که خیلیاتون دوست دارید و دایرکت من ترکید سر این موضوع، بهش میگن شعله دوقلو یا توین فلیم. خیلیاتون هم اشتباه فهمیدین قضیه رو، اصلا متوجه نشدین که چی هست. شعله دوقلو سخت‌ترین، عمیق‌ترین و متناقض‌ترین نوع رابطه روحیه و خیلی‌ها فکر میکنن که توین فلیم یعنی نیمه گم شده. اصلا اشتباه خوندید. میگید که من کی تو این فلیممو پیدا میکنم، مثلا معنیش رو اشتباه متوجه شدید خیلیاتون. تو این فلیم در حقیقت آینه کامل روح توه. این رابطه نه از جنس نیازه، نه از جنس کامل شدنه، از شناخت میاد، از آینه‌گری میاد. اصلا نیمه تو نیست، خود توی تو قالب یه فرد دیگه و دیدارش هم معمولاً با یک زلزله همراهه. ذهنت اصلا نمیفهمه چی شده، قلبت آتیش میگیره. چرا؟ چون خودت رو داری در شکل یک انسان دیگه میبینی. هر چی که از خودت پنهون کردی توی یک آدم دیگه نمایان میشه. هر زخمی، هر ترسی، هر کمبودی. و روح اینجا میخواد یه چیزی یاد بگیره. عشق بدون وابستگی، بدون مالکیت و بدون ترس. اما بیشتر آدم ها توی اولین مرحله این رابطه گیر میکنن، مرحله وابستگی و تعقیب و فرار. چرا؟ چون شدت انرژیش خیلی بالاست و ذهن اصلا نمیتونه کنترلش بکنه. پس تا وقتی که با ذهن جلو بری رابطه پر از درده، ولی وقتی که تسلیم روح میشی تازه میفهمی که اصلا هدفت یکی شدن نیست. هدف یکی شدن با خودتی از طریق اون آینه‌ای که اون آدمه باشه. و وقتی که درس تموم میشه ممکنه که در فیزیک جدا بشید ولی در سطح انرژی همیشه متصل به هم میمونید. چرا؟ چون دوقلوها در واقع جدایی ندارن، فقط فاصله ارتعاش دارن. 90%تون اصلا نمیدونستین تو این فلیم چی هست و خیلی هم از من میپرسیدین، برای اینجا آوردم. نوع ششم، روح‌های سایه. کمتر کسی هم از این حرف میزنه، شاید اصلا نشنیده باشید راجبش. روح‌های سایه چی هستن؟ اون آدمایی هستن که باعث میشن تاریک ترین بخش وجودت رو ببینی. نقطه ضعفت، حسادت، ترس، دروغ، خشم. اینا میان تا سایه هات رو به آگاهیت بیارن و ممکنه که توی ظاهر منفی و مخرب به نظر برسن، اما روح اونها مأمور آینه‌گریه. برای همینه که هر بار که باشون روبرو میشی یه بخش تاریک درونت رو میبینی که هنوز شفا نگرفته و رهایی ازشون یعنی روبرو شدن با خودت. وقتی که سایت رو قبول میکنی قرارداد تموم میشه و میرن. خیلی موضوع قشنگیه. آخر این ویدیو میخوام یه چیز اضافه بکنم که شاید خیلیاتون درکش کردید، شاید هم خیلیاتون درکش نکرده باشید هنوز. هیچ رابطه اشتباه نیست و روح‌ها فقط نقش بازی میکنن. توی لایو اولم هم بهتون گفتم یکی نقش معلمه، یکی نقش شاگرد، یکی بیدارساز، یکی محافظ. هیچ نقشی هم از اون یکی بالاتر نیست. هر کدوم برای یک مرحله از رشد ضروری هستند. پس همه رابطه ها در واقع یک چیزن با چهره های متفاوت. فرصت بازگشت به عشق.
وقتی که یاد بگیری همشون رو از بعد روحی نگاه بکنی، میفهمی که هیچ کس توی زندگیت بد نبوده. من خیلی سال گذشت که به این موضوع برسم که تمام کسایی که فکر میکردم بد بودن واقعا بد نبودن. باید میومدن که من ازشون بگذرم و درسش رو یاد بگیرم و به آدم امروز تبدیل بشم. شاید توی داستان زندگی من بهترین نبودن، ولی بدم نبودن. اومدن که من رو رشد بدن و من رو به یک آگاهی برسونن. و این یک درس خیلی مهمیه. فقط اتفاقی که میفته اینه که بعضی از درس ها سخت ترن. یه کاری من همیشه انجام میدم، توی این ویدیو بهتون توصیه میکنم این کار رو انجام بدید. من اسمش رو گذاشتم تمرین آگاهی. یک لیست از 5 تا آدمی که بیشترین تأثیر رو توی زندگیتون داشتن بنویسید. و برای هر کدوم هم بنویسید که چه درسی ازشون گرفتید. و بعد بنویسید که اگر اون آدم فقط مأمور روحی بوده، نگاهتون چطوری بهش عوض میشه. نه یک کسی که اومد زندگیمو خراب کرد، یک کسی که اومد من رو ناراحت کرد، بهم تهمت زد، سوهانی روحم شد تو محل کارم. فقط به چشم این بهش نگاه بکنید که اگر اون آدمه فقط یک مأمور روحی می بود، نگاهتون چطوری عوض می شد. این تمرین چرا من انجام میدم و میگم انجام بدید؟ چون که یک حس سبکی عجیبی میگیرید بعد از اینکه اینا رو می نویسید و از دید مأمور روحی بودن نگاهش میکنید. چرا؟ چه اتفاقی میفته؟ وقتی که این کار رو انجام میدید، انرژی قضاوت از بین میره. روح فقط از تجربه سپاسگزاری میخواد، نه اینکه توی اون زخم بمونه. و در نهایت هر کسی که توی مسیرت میاد یه قرارداد داره، چه باورش بکنی چه باورش نکنی. یه هدف داره، یه دلیل وجود داره. هیچ دیداری اتفاقی نیست، هیچ جدایی هم بی منطق نیست. ما هممون داریم نقش بازی میکنیم. یه نمایشیه، اسمش هم زندگیه. بعضیا میان که نجاتت بدن، بعضیا میان تکونت بدن، بعضیا آینت میشن، بعضیا میان که بهت یاد بدن چطوری خودتو دوست داشته باشی. همه اینا یه راهن برای برگشتن به همون جایی که ازش شروع کردیم و اون هم عشق و نور و آگاهیه. ویدیوی بعدی بریم راجع به روح‌های هم‌نوا صحبت بکنیم. عشق‌هایی که از جنس آرامشن، نه نیاز. اینا چه جور عشق‌هایی هستن؟ چه اتفاقی میفته؟ توی ویدیوی بعدی میبینمت.